السلام علیکم دوستای کمپ سید الشهدا ولفیر سوسایتی است. سید الشهدا ولفیر سوسایتی and scouts گروپ و امروز برابر است با 25 محرم روز شهادت امام زین العابدین علیه السلام، امام چهارم از ما شما. و اینجا سید الشهدا اوپن اسکاوت که است هم کمپ زده برای ازادارا که زنجیر یا قیمه میزنه دیگه. بغیر از او که است اینجا سبیل هم زده. سالانه سید الشهدا ولفیر سوسایتی کمپ شی بله امروز دو چیز مشتمل است دیگه. بغیر از این که است سید الشهدا ولفیر سوسایتی ان ارگنایزیشن امبولانس سرویسیس هم داره که دوستایی که قومایی که مریض دارن اونا کراچی مورن قد از اونا همکاری مونن یا که مریض ما بین شهر اگر بردنی میشه قدی سید الشهدا ولفیر سوسایتی شما رابطه کده میتونین و امبولانس سرویسیس را کست شما در کمترین کرایه کست قد شما تعاون میشه دیگه. انشالله ویدیو رو تاخیر تو کنین از بله وایس آف هزاره نیوز یوتیوب و همچنان فوتوار شما میتونین که از بله وایس آف هزاره نیوز فیسبوک بگیرین. انشالله قد از ما باشین تا آخر را. شو دوستا اینجا شربتاو جورونه آقا جان زبطه جور کده رایه جوانا زبطه برای دیگه جوانا سبیل مبله و جوز مبله تا کشنگی خیلی رفت کنه.